قصه زندگیمو بگم. خیلی خوب. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچکی نبود. من شب یلدا در 1303 شب یلدا اول دی در محله قنات آباد به دنیا اومدم. 3 روز دیگه شب یلداست. جشن تولد منه دیگه. وقتی که 6 ابتدایی رو گرفتم، پدرم گفتش که کدوم دبیرستان میخوای بری؟ گفتم نمیدونم. گفتش که اگه میخوای کار کاسبی بکنی و تجارت و این حرفا، برو مدرسه دارایی. اگه میخوای تو ادارات کار بکنی و کارمند دولت بشی، برو دارالفنون. اگه به هنر و صنعت علاقه داری، برو مدرسه صنعتی. اون موقع نمیدونستن که صنعت و هنر با هم فرق داره. منم نمیدونستم. من چون عشق به هنر داشتم، از همون موقع با گل باغچه مجسمه میساختم اینا، گفتم هنر میرم مدرسه صنعتی. منو بردن مدرسه صنعتی، اسممو نوشتن. یه دونه لباس کارم به من دادن و توی کارخونه یه تیکه آهن به من دادن با یه سوهانی که کندم بود، باید اینو بسابیم، یه دونه مکعب درست بکنیم که خیلی گونیا و با 1000 میلیمتر باید درست باشه. تو کارخونه میزای بلند بود که مال شاگردای قد بلند بود، یه میزای کوتاه بود با گیره کوچیک مال ماها قد کوتاه. من مخصوصا میرفتم سر اون میز گنده ها که یه گیره گندم داشت، اونجا باید میشدم، قدم نمیرسید، یه پیت بنزینی میذاشتم زیر پام، میرفتم بالا. تازه سوهانکاری که میکردم، سوهان محاذی چشمم بود. بچه ها از این کار من خندهشون میگرد، همه جمع شده بودن دور من، کریمی رو باش میخندیدن. منم خوشحال بودم که میخندن و باعث شادی این همشاگردیام شدم. همینجور که داشتم سوهانکاری میکردم و اینا میخندیدن، یه وقت دیدم که خنده رو صورت این بچه ها ماسید. فهمیدم که اولیایی، مهندس اولیایی که خیلی ازش میترسیدیم، از دفتر داره میاد بیرون و نگاه این بچه ها به طرف دفتره. از نگاه این بچه ها فهمیدم که اولیایی داره میاد طرف من. الان پشت سر من وایساده. میدونستم الان بیاد یه پس گردنی به من میزنه، کتک میزن. از ترسم که نبادا پس گردنی به من میزنه، دندونام بخوره به گیره بیرزه تو دهنم، این گیره رو صفر بغل کردم. اما این دفعه دیگه ترجیح داد که کتک نزنه، تنبیه بدنی نکنه.
دور زد اومد این ور روبرو من وایساد پلو بچه ها. گفت بچه ها بخندیم بهش، بخندیم. بعد رو کرد به من با یه حالت شماتتی گفت جای تو توی مدرسه صنعتی ایران و آلمان نیست. میدونی جای تو کجاست؟ منم حالا همجور وایسادم. گفتش که اول لاله‌زار دست چپ یه کوچه بنبسته، سر کوچه پلاک برنجیه، روش نوشته هنرستان هنرپیشگی. تو جاد اونجا. این میخواست منو کنف کنه جلو بچه ها. اینو گفت. من همون روز رفتم اول لاله‌زار این کوچه رو پیدا کردم و رفتم هنرستان هنرپیشگی. رفتم تو دفتر رو گفتم من میخوام اینجا اسم بنویسم. اون مدیر مدرسه گفتش که کلاس چندی؟ گفتم من کلاس 8م. گفت نه ما اینجا سیکل اول میگیریم، دیپلم 5 میدیم. گفتن که خیلی خوب این 1 سال به طور مستمع آزاد بیاد اینجا، تصدیق نوش که گرفت وقت رسما اسمشو مینویسیم شاگرد رسمی میشه. خلاصه من هر روز از هنرستان صنعتی میومدم تو خیابون فردوسی با بچه ها همشاگردیام که قنبری و جعفری و محمد تقی کهنمویی و بهشتی و اینا، ولی جرئت نمی‌کردم به اینا بگم که من میرم هنرستان هنرپیشگی. برای اینکه اون موقع هنرپیشگی رو میگفتن مطربی، میترسیدن منو مسخره بکنن تو مدرسه و اینا. میگفتن دروغی بهشون میگفتم میرم آتلیه برادرم. اینا که رد میشدن میرفتن، بعد میپیشیدم میومدم تو لاله‌زار رو میرفتم هنرستان. دوربین بابا بیاد. سلام سلام قربان تو باشی. مدرسه صنعتی یادت با هم یادش بخیر. کلاس پ بودیم دوتایی بود با قنبری و تو پی بودی من بی بودم. تو ب بودی. آره حالا بهشتی و قنبری و من میخوام بگم اصلا چقدر بیمون هنرستان هنرپیشه داره، باعثش هم خودت شدی یا آره نصرت جان. من همه میگفتن این نصرت کجا میره عصرا بعد از مدرسه؟ دنبال این اومدم پیدا کردم داستیان چون زدن. یه دفعه که سر کلاس که بودم دیدم از در حیاط جعفری و بهشتی و قنبری و محمد تقی کهنمویی و چند نفر دیگه از همشاگردیام همه قطار اومدن اینجا. بودم ای داده بیداد، حالا اینا من اینجا میبینن فردا تو مدرسه مسخرم میکنن. بعد دیدم اینا همه رفتن دفتر، همشون اسم نوشته. باز به اونا هم همین گفتن. این دفعه من پارتی اونا شدم. رفتم گفتم آره اینا همشاگردی های منن و اونا هم به طور مستمع آزاد اومدن هنرستان و هنرپیشه. در مدرسه دانش آموز خوبی بودین؟ من دانش آموز خوبی در مدرسه صنعتی نبودم. همیشه با معدل 10-11 قبول می شدم، چون اون مدرسه رو دوست نداشتم
و آهنگری رو هم دوست نداشتم. من اون موقع حتی یه خود افسرده شده بودم، فکر کردم آدم بیهوشی هم عقب موندم، اینا همه از من جلوترن. تو اون اصلا هنرپیشگی معلم سولفژ می اومد، مثلا آقای فرزانه با ارگش دوره میوازه لازینو میزد، تا میزد دو، من میگم آه، اونای دیگه فرزانه میزد دو، اون گفت اوه. گوش موزیک نداشتن. حتی یه معلم سوئدی هم داشتیم که به ما ژیمناستیک و اینا درس میداد، باله و این چیزا یاد میداد. مثلا دکتر رضازاده شفق روانشناسی درس میداد که این شخصیت ادبی بود. میس سید خان نصر که معاون وزارت پیش و هنر بود، یه مقام بزرگ وزارتی داشت، این رئیس مدرسه هنرستان هنرپیشگی بود. و بیشتر معلمین از شاگردای کمال الملک بودن. مسیری بود، نقاش معروفی بود. تو خونه یکی از همشاگردیامون به نام محمود هاشمی، پدر مادرش رفته بودن مکه، خونه خالی بود. ما اومدیم خونه اینا رو گرفتیم و سن بستیم، حالا دیگه عقلمون هم یخته بیشتر میرسید و پیس هم داشتیم و پیس های هنرستان و هنرپیشگی رو آوردیم و یه واریته اونجا نمایش دادیم و قلکا رو شکستیم. یه 200 نفر از فامیلا و اینا رو همه دعوت کردیم، اومدن تو حیاط پرده و پرده کش و اینا درست کردیم و چراغ زنبوری 2 تا روشن میکردیم. یه پیت بنزینی رو یه ورشو آهنشو خالی کرده بودیم، اینو چراغ زنبوری رو گذاشتیم توی این پیت بنزینی. روش که به سن بود سالن تاریک بود، سن روشن میشد. وقتی پرده کشیده میشد این پیت بنزینی رو برمیگردوندیم، سالن روشن میشد، میشد چراغ سالن. هر کی هم لباس قدیمی تو خونش مال بابا مادرش اینا بود میوردن میدادن به من. یه صندوق حلبی هم داشتیم، این لباس ها رو همه رو اون تو جمع میکردیم و با دوده صورتمون رو سیاه میکردیم و با پنبه ریش میذاشتیم و با سیریش رو صورت حاج آقا ریش درست میکردم و من هم گیریمور بودم، هم کارگردان بودم، هم لباسدار بودم، واسه میگردوندم این گروه. گفت که میخوام یه تئاتر بازی کنیم، بیا تو هم بازی کن. منم از خدا خواسته، چون واقعا هر کجا کار هنری بود دلم میخواست منم باشم. منم اونجا باش بازی کردم، رول یه پیرزن رو به من دادن، من گریم کردم، کلاهی سرم گذاشتن، خیلی جالب. یک روز بود فقط این برنامه. کریمی بعد از اون شروع کرد به کار هنری خودش که خیلی علاقه داشت. اصلا اون جوانی بلد بود خیلی خوب گریم بکنه. آخر شب که همه رفته بودن و بچه ها گریمشون داشتن پاک میکردن و اینا، من 2 مرتبه پای آینه نشسته بودم، داشتم یه گریم دیگه رو صورتم میکردم. یه یارو رو ازش، از این مطربا لباس کرایه کرده بودیم، این صندوق کش مطربا بود. این هم داشت لباساشو جمع میکرد میریخت تو صندوق که ببره. به من گفتش که مگه تو نمیخوای بری خونتون؟ گفتم چرا؟ دلم میخواد یه گریم دیگه هم بکنم. اینو خندید. راه افتادیم، صندوق کول گرفت و اتفاقا راش با ما یکی بود. تو بازار عباس آباد اومدیم پایین، اینم عرق ریزون تریاکی هم بود. به من برگشت گفت جوون این کارو دوست داری؟ گفتم آره. گفت منو ببین، منم جوون که بودم خیلی دوست داشتم که بازیگر بشم، تو دسته مطربا رفتم، رول نشی بازی کردم، آخر عاقبت منو ببین، این کارو ول کن، برو درستو بخون. ببین من به چه روز افتادم. این همجور تو گوش من بود و گرفتار یک تضادی شده بودم. از یه طرف بازیگری رو دوست داشتم، تئاتر رو دوست داشتم، از یه طرف عاقبت این صندوق کشر رو میدیدم، از یه طرف جامعه که به هنرپیشه میگه مطرب، از یه طرف توی عروسی ها که میرفتیم
مطربا می اومدن تئاتر بازی میکردن، من میرفتم دم اتاق صورتخونه اینا وای میشدم نگاه میکردم ببینم اینا چجوری گیریم میکنن، چجوری لباس میپوشن. میدیدم نشستن عرق میخورن و تریاک میکشن و بعد یکی اون بر خوابیده و بعد یکی میاد میگه پاشو نوبت تو و پا میشد میومد رو بازی میکرد. من خب بدم میامد که من عاقبتم اینجوری بشه، عرقخور و تریاکی و تو عروسی ها بیام قلقنبیله بیام اینا. بدم میامد از این کار. از طرفی هم بازیگری رو خیلی دوست داشتم. سال 1319 بود. یکی از معلمین ما که ریش سفید مدرسه بود، مرحوم عارفی خان حالتی که تو فیلم هم بازی کرده، تو فیلم محلل هم بازی کرده، آمد سر کلاس ما گفتش که یه معلم جدیدی استخدام کردیم که شما از این معلم باید چیز یاد بگیری. اگه من از این موهای سفیدم خجالت نمیکشیدم منم میمادم سر کلاسش میشستم. گفتیم این معلم کی هست حالا؟ بعد فرداش ناظم مدرسه اومد سر کلاس و عنایت الله خان شیبانی پدر جمشید شیبانی ناظم آمد و یه آقای شیکپوش خوشقامت و فرنگی مآب رو آورد سر کلاس رو معرفی کرد، آقای نوشین. ببخشید شما، من اینجا هستم. شما الان چه میکنید؟ این یک کتابیه که الان 4 سال این کتاب دستمه، راجع به سید عبدالحسین نوشینه. این شخص یخت گم شده تو تاریخ معاصر 100 سال اخیر، در حالی که شخصیت این خدماتی که به هنر نمایش ایران و بازیگری تئاتر رو اینا داده هیچ کمتر از خدمتی که کمال الملک به نقاشی و مجسمه سازی ایران کرده نیست. ولی این یخت گم شده با علت اینکه یخت گرفتاری های سیاسی داشت. این آلودگی های سیاسی موجب شد که این آدم رو حتی حرفه‌ایان به درستی نمیشناسنش. این است که من یخت چون شاگردشم بودم وظیفه خود دونستم که اینو به نسل امروزی معرفی بکنم. حتی دانشجویان مدرسه تئاتر وقتی میگی نوشین میگه نوشین کیه، در حالی که پایه‌گذار هنر نمایش ایرانه و اولین کسی است که تئاتر ایران رو به صورت تئاتر جهانی مطرح کرده. ما 1-2 جلسه که رفتیم سر کلاس نوشین متوجه شدیم که واقعا این معلم با تمام معلم‌های دیگه فرق داره. خیلی دقیقه، خیلی با اطلاعات و جزئیاتی رو از فن بیان به ما میگه که هیچ کدوم از این معلم‌ها اصلا حرفشو نمیزدن. بعدها من فهمیدم که این رشته تئاتر رو در فرانسه خونده، همشاگردی لویی ژوئه بوده و احتراممون نسبت به او زیادتر شد. او از شعرهای شاهنامه، گاه از شعر دیوان ایرج میرزا، اون قلب مادر، اینها رو سر کلاس می آورد و با ما کار میکرد. دکلماسیون او به ما یاد داد، فن بیانو. آقای نوشین خودش این کار خیلی خوب میکرد چون سواد فارسی خوب داشت،
نحوه بیان و چیزش، شاید بشه گفت دکلماسیون چیزش، این قاطعیت و شعور رو داشت که چجوری اینو به قول حقیق لیسه سنباته بزنه. خود آقای نوشین این کار میکرد، همه اون کسانی که میخواستن تقلید بکنن نتونستن. 2 نفر اینا تا حدود 80% تونستن این کارو بکنن. اولیش نصرت کریمی بود و دومیش صادق شباوی است. رزماوران سنگر خونین شدن اسیر، با کودکی دلیر به سن 12. آنجا بودی تو هم؟ بله، با این دلاوران. پس ما کنیم جسم تو را هم نشان تیر، تا آنکه نوبت تو رسد منتظر بمان. اذنم بده به خانه روم تا کنم وداع با مادر عزیز. به سلطان فوج گفت از سایه خواهم آمد. عجب حقه میزدی. محکوم کیستی اگر اصلا نیامدی؟ سلطان نه، داد پاسخ او کودک شجاع. ها؟ پس برو. یک شب بلند شد همه لول تفنگ ها، آتش جرقه زد تن هم سنگران او، غلطان فتاد بر سر خاشاک و سنگ ها. چه گور زد او را، سربازها گفتند در آن زمان، به مسخره گفتند در آن زمان. خرخر و ناله دم مرگ دلاوران با قاه قاه خنده مداغشته، ناگهان شوخی شکست. محکوم خردسال می آمد ز پشت صف. آمد کنار کوچه به دیوار تکیه داد. این من کشید عربده، خالی کنید تیر. Tehran, capital of Iran, the conference is moved. Here, 6,000 miles from Washington, 2,700 miles from London, and 1,500 miles from Moscow, the President and Prime Minister meet their great ally in the war against Nazi Germany. زمان جنگ بود، جنگ بین‌الملل دوم بود. این هنرپیشه‌ها احتیاج داشتن به مداد ابرو و مداد ابرو در ایران نبود، از اروپا می آوردن. خیلی گرون بود. یه مداد ابرو انقدی 5 تومن بود. برای اینکه بدونین 5 تومن اون موقع چقدر بود، چلو کباب 2010 شی بود. تو بازار یه دونه چیز بود که خراط بود. به این خراطه گفتم برای من یه چوبای انقدی به اندازه این انگشت من یک تا کلفتر، وسطش هم سوراخ کن. دونه 1 ریال یا 30 شی، 1 قرون 10 شی از من گرفت. گفتم 10 تا از اینا واسه من درست کن. این درست کرد و پولش دادم، آوردم خونه و مومو با یه خود وازلین و پیخ گاو آب کردم، یه روغنی شد و دوده رو ریختم این تو هم زدم، شد یه رنگ سیاه. این چوبه رو اینجوری تهش رو بستم، واداشتم توی یه خمیری، این چیز رو ریختم با ملاقه کوچیک، ریختم تو سوراخ این
چوبه ماسید، با تیغ تراشیدم اینو، دیدم عین مداد ابروی قشنگ خط میکشه، مداد سیاه و خوب. خلاصه وقتی این درست شد یه دونه قهوه‌ای و یه دونه سیاهشو برداشتم بردم تو هنرستان و بردم پیش مدیر، گفتم آقا من اینو درست کردم. امتحان کرد، گفت تو درست کردی؟ گفتم آره. منو آورد سر صف و گفتش که ما تو این هنرستان اینجور شاگرد میخوام. دست منو بلند کرد، همه دست زدن واسه منو، گفت یه پری خیلی خوبی پیش من داری. البته اون پری رو هم هیچ وقت به من ندادن، ولی خب تشویق خیلی خوبی بود. دیگه تمام این معلما و شاگردا آمدن این چیز و مداد رو از من خریدن. تو بازار بود 5 تومن، من فروختم 25,000. وقتی که شهریور 1320 شد، نوشین با 3 تاجر بازاری، آقای حاتفی، آقای حریری و آقای جعفری قرارداد بست که اینا بیان یه تئاتری بسازن و نوشین اونجا کارگردانی کنه و پیش بذاره. در مقابل مسجد لاله‌زار یه ساختمون بود 2 طبقه، طبقه بالاشو خراب کردن و یک سالن 500 نفری 600 نفری ساختن. اسم تئاترشو گذاشت تئاتر فرهنگ که حالا شده تئاتر پارس تو لاله‌زاره. اونجا رو نوشین پایه گذاشت. و در همون موقعی که بنایی میکردن تو اون گرد و خاک بنایی تو اون دفتر یک کلاس هم تشکیل داد و پیس برنامه چیزو ولپون اثر بن جانسون رو آورد روی صحنه. یه عده از بازیگران قدیمی مثل حسین خیرخواه، حسن خاشه، خانم خودش خانم لورتا، صادق بهرامی دعوت کرد به کار. یه عده از شاگردای با استعدادش که تو هنرستان باشون 1 سال سر کله زده بود انتخاب کرد که منم جز اونا بودم. یه شاگردی بود خیلی بی استعداد بود. نوشین بهش گفتش که شما به درد این کار نمیخوری، وقتت تلف نکن. این کارمند وزارت کشور بود. این ناراحت شد از این که بهش گفت استعداد نداری. گفت استاد من اگر که تو وزارت کشور همینجور که در این کلاس شرکت میکنم و با عشق میام و زحمت میکشم، اگه در وزارت کشور زحمت کشیده بودم الان وزیر کشور بودم. نوشین هم عصبانی شد، گفت بسیار خوب شما تشریف ببرید وزیر شد اما هنرپیشه نمیشه. این همجور دهن به دهن میگشتی که بعد از این هر آدم بی استعدادی که میومد تو تئاتر به خاطر اینکه مثلا سوکسه پیدا بکنه یا نمیدونم دخترها ازش امضا بگیرن این چیزا، بی استعداد که بود، بچه‌ها گفتن این باید بره وزیر شه، خود بده برای هنرپیشه. یه آقای بود اون موقع دهه 20، یه ارمنی بود که در مسکو تحصیل دکور و اینا کرده بود به نام ناپلئون سروری. هنرمند خیلی بزرگی بود، خیلی به تئاتر ایران کمک کرد. متاسفانه اسمش محو شده دیگه، هیچ یادش نیست. واقعا دکور تئاتر رو تمام تکنولوژی و همه چیزشو بلد بود، یاد میگیره، به ما هم یاد میداد. و من وقتی که در گروه نوشین کار میکردم در تئاتر فرهنگ، به من
مایی 75 تومن قرارداد بستن که هم بازی کنم هم آسیستانی این ناپلئون سروری رو بکنم. ولی کار عمده من این بود که این ناپلئون تریاکی بود و بدقول. من این از خونهش باید بکشم بیارم سر کار، برم تو قهوه خونه بیارمش سر کار. همیشه کارش عقب بود. مثلا پرده اول داشتن بازی میکردن، این پرده دوم هنوز داشت نقاشی میکرد. وقتی بهش میگفتیم آخه ناپل تو کی میشه که کار تموم بشه بگی روی این دکور کار نمیکنم؟ گفت هنر تموم نمیشه، هر چی کار کنی بهتر میشه. تا اون لحظه آخر کار بود. به هر حال یه روز که منم با هم دکور میساختیم و منم رنگ میکردم دیگه، رنگ متن دکورها رو می‌ماندم، گونی میکوبیدم رو چارچوب از این کارو. به من گفتش که برو یه خود رنگ بخر و سیریشم نداریم و 1 کیلو هم نخود. رفتم پیش رئیس تئاتر نگاه کرد گفت نخود آبگوشتتونم پای دکور می‌نویسی؟ گفتم نمیدونم. گفته نخود. گفت نه نخود نمیخواد بخریم. اومدم به ناپلئون گفتم اینجوری میگه. گفت بی معنی میگه. اومد خودش که بابا من نخود واسه دکور میخوام. آخه دکور که نخود نمیخواد. گفت تو چرا میدونی من میخوام به جای ساچمه ازش استفاده کنم. یه چیزی درست کرده بود مثل ستاره 5 پر با چوب 2 تا. این ستاره ها رو اینجوری با چوب به هم وصل کرده بود، وسطش هم یه محور گذاشته بود، اینو رو 4 پایه با یه دسته میگردون، این ستاره اینجوری میگشت. بعد تمام اضلاع این ستاره رو گونی داد کوبیدیم، ما کوبیدیم گونی و سیلیشم مالی روی این گونی مثل دنبک شد. بعد این نخودا رو ریخت توی این ستاره، توی ستاره گیری همه اومد توی یه پره. ما اینو که میگردوندیم این پره که میومد بالا تلپ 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 این چیزا نخودا میریخت روی پره پایینی. باز میگردوندیم میومد رو اون یکی پره، صدای بارون میداد. یواش که میگردوندیم صدای بارون میداد، یه خود تندتر میگردوندیم رگبار میشه. پرده که رفت عقب مردم شروع کردن دست زدن برای دکور. اصلا سابقه نداره تو نیم قرن مردم ایران برای دکور دست زده باشن، فقط برای دکور ناپلئون. شبا من میرفتم پشت صحنه به ناپلئون کمک میکردم و گریم میکردم، نقشای کوچیک و فوندوتن رو میزدم، بعد اون سایه میزد و اینا. اما گریم خوب بلد نبود، تئوریاشو میدونست اما کار نکرده بود. من دستم روونتر بود در کار گریم. این اولین گریمیست که من در عمرم کردم. با پنبه لحاف سوراخ شد و پنبهاشو گرفته بودم با سیریش پنبه ریش گذاشتم و اینا عکسش هست. 8-9 سالم بوده. دوربین اونجا گذاشتی؟ نباید روبروی من باشه، اینجا دیده نمیشه. خب الان این برو میگیریم بعد میام از پشت شما. اون دماغ کجه که میخواد درست کنه از روبرو دیده میشه، از کنار دیده نمیشه. ما اول شروع صحنه رو ازتون میگیریم، شروع صحنه رو اینجوری میگیریم بعد میریم اون پشت کجی. جای دوربین خوبه؟ الان جای دوربین اینجوری خوبه بابا؟ لولش اینا آره ضبط یه کمی بالاتر بیاری بهتره، محاذی صورت باشه. خب همینجوری بیاریم بالاتر لطفا. بیار بالا بیار بالا. خب آخه چیز نیست، خیلی بالا نیست نسبت به شما. نه دیگه محاذی صورته. خوبه؟ یه کمی هم بالاتر باید باشه. هر موقع شما بگید میگیریم بابا. بله حاضر. ضبط. یه روز ناپلئون به من گفتش که اگه میخوای گیریمو خوب یاد بگیری با من بیا، من میخوام برم کتابخونه شوروی یه چند تا کتاب از استانیسلافسکی بگیرم. یه کتابم هست راجع به
گریم تازه در اومده، من یه دونه خریدم، تو هم یه دونه از اون بخر. رفتیم اونجا تو خیابون سعدی بود، کتابخونه بزرگی بود و اینا، کتاب گریمو گرفت و داد به من. اینه، من هنوز این کتاب دارم، این کتاب. من کتاب وا کردم نگاه کردم و گفتم آخه این که روسیه، من روسی بلد نیستم. گفت عکساش هم نگاه کنی چیز یاد میگیری. ما بودیم خونه، عکسای این کتاب رو نگاه کردم، دیدم تاریخ کلاگیش از 3000 سال پیش تا الان، چجوری چاق میکنن، چجوری لاغر میکنن، چجوری یه نفر رو شبیه یکی دیگه گریم میکنن، دماغ خوره‌ای چجوری درست میکنن، چجوری ریش میچسبونن، چشم باباغوری چجوری درست میکنن، زخم و سالک و همه چیزا رو نشونه. من خیلی دلم میخواست ببینم تو این آخه چی نوشته، زبونش هم که نمیدونستم. یه آقایی بود به نام سرکیسیان، این تو تئاتر خیلی علاقمند به تئاتر بود و خیلی خدمت کرده اونم به تئاتر. اینم تو گروه نوشین مسئول اکسسوار بود که با خونه های اعیانی و اینا آشنا بود. ما اگه می‌خواستیم یه پیسی فرض کن قرن 18 انگلستان رو بزنیم، خب دکورش رو میساخت ناپلون، ولی صندلی و میز و ایناش خب اوریجینال نبود که، باید بدیم نجار بسازه، نمیتونستن اونجور بسازن. این میره از خونه های اعیان و شازده های قدیم قاجاری گیر می آورد، میز، صندلی، چلچراغ، این چیزا رو، سماور، این چیزا رو برندش می آورد. و این درآمدش از راه کلاس زبان بود. هفته 2 ساعت، ما ساعت 10 تا 12 میرفتیم تو کافه لاله‌زار. من این کتاب گذاشتم جلوش، گفتم اینو از اول بخون، بر من بگو من بنویسم به فارسی. اینا خودش نمیفهمید که این تو چی نوشته، ولی من میفهمیدم وقتی اون میگفت سایه رو چجوری بزنین و رنگ شماره 3، رنگ شماره 2، اینا رو من میفهمیدم. خلاصه من شبا خودم رو گریم میکردم، مثلا 4 بعد از ظهر تمرین میکردم روی اینا. الان 2 تا عکسمو دارم که از روی این کتاب تمرین کردم. مثلا اینجا طراحی کرده سایه و روشن رو کتاب، لاغر و چاق درست کرده. من همینو مثلا رو صورت خودم سال 1323 که 20 سالم بود، همون موقع این گریمو از روی کتاب رو صورت خودم کردم در سن 20 سالگی. همه ساعت 6 می اومدن زیر گریم، نوشی ساعت 5 اومد گفت من گریم کن. شروع کردم گریمش کردم و تو آینه خودشو نگاه کرد و گفت از فردا شب تو من گریم میکن. بچه‌های دیگه وقتی دیدن که نوشین اومده زیر دست من نشسته، همه داوطلب شدن که من گریم چی میکنم. اولین باری که عکسم اومد توی روزنامه این عکس تحت عنوان هنرمند جوان. تا اینکه نوشین اختلاف پیدا کرد با اون صاحبان تئاتر، اونا میگفتن پیش پرده بخونیم، نوشین مخالف بود با پیش پرده خونیم، گفت کاباره نیست، تئاتر در حد دانشگاهه. خلاصه قهر کرد، از تئاتر رفت بیرون. بعد عده دیگه ای که بچه ها بودن، خیرخواه و خاشه و اینا، تفکری اومد اونجا و یواشاش تئاتر فرهنگ شد مثل تئاترای لاله‌زاری که همین الانش هم هست. دیگه اینجا چون اون دیسیپلین گروه نوشین نبود، من هنرپیشه ها را هر شب یه جور گریم میکردم.
هر شب که محبر آسمان گردد ایان دامن کشان گویم به او راز نهان که با من چه ها کردی به جانم جفا کردی. یادم میاد مرحوم ظهوری رول نوکر بازی میکرد، تا کتاب وا میکردم میگفت کریم اینجا امشب باید گریم کتبیه. آره گریم کتبی میکرد، ولی من کار خودم رو یاد میگرفتم. این کتاب باعث شد که از 3-4 تا گریمور دیگه ای که بودن، میرمادی بود و اشراقی بود و چند نفر گریمور بودن، من چندین سر کله از همهشون زدم بالا. برای اینکه بفهمید چقدر بالاتر رفتم، از راه حقوق میتونیم بفهمید. من مثلا توی تئاتر فرهنگ ماهی 350 تومن حقوق میگرفتم، گریمورای دیگه حقوقشون 100 تومن بود، گاهی پایین تر از 100 تومن. همینجور رشد میکردم دیگه، دائما تمرین میکردم، کلاگیس سازی و این چیزا رو امتحان میکردم، یاد میگرفتم، کرپه و ترسه و از این چیزا درست میکردم، همه از روی این کتاب. هر کسی هم از دوستانم یا برادرم اینا میرفتن اروپا، گفتن چی برات بیاریم، میگفتم کتاب گریم بیاریم. الان من 7-8 تا کتاب گریم رو آلمانی، فرانسه، انگلیسی دارم، ایتالیایی دارم. دارم ز تو نامهربان شوقی به دلشوری به جان میسوزم از سوز نهان ز جانم چه میخواهی نگاهی به من گاهی. یارب برد اون شب که فرمانمون رزدان از اون نامهربان دادم بیداد برکن
خواب ابرو بکش. خود موه رای نمیشه اون وقت. می‌بینی؟ حالا این نمیشه اینجا اون وقت میخوای اینجا این باید اینجوری بشه. ببین اینجوری باید بشه. پس این زیر باید تاریک کنی، این بالا رو روشن. بله اینجا این الان اروپه بیچاره دماغ. این تاریکی اینجوری میاد تا اینجاها باید بیاد. شما اینو میخواید وسط اون ورتر. بله اینجا یه خود تاریک کن، اینجا رو اینجا. آره ببین این ابرو رو که خشمگین درست کردی نگاه کن. یعنی چه میگی چرا چه بکنی بذارم تو دهنت که زن خود بشه. و این یکی غمگینه. آخه بابا من که تقصیری نداشته. خودم خوشگل‌ترم ها. ببینید دیگه گریه هم نمی کنیم. بیا آره اینم تموم شد. اینم تموم شد. حالا دیگه حالا شادم. بله جام بارباد یادته؟ بله عزیز و عزیزه و اینا. بله میدونیم که این شانس من بود که شما تشریف آوردین اونجا. برای اینکه اگر یادتون باشه تئاتر فردوسی که نوشین کار میکرد با جامعه بارباد 10 قدم فاصلش بود. بله من تو جامعه بارباد تازه کار میکردیم و اینا، هم گریم میکردم هم بازی میکردم و فلان اینا. حتی نتونستیم ما اون پرنده آبی را که لد سر و صدا کرده بود و لد قشنگ بود بیایم ببینیم. فقط عکسای دم در رو من دیدم و چقدر گیریم های قشنگی بود و اینا و آرزو میکشیدم که مثلا یه وقتی یه جوری بشه که زیر دست شما یک کاری یاد بگیرم و اینا. شما خودتون پیشنهاد کردین که تو نقاشی میدونی و بگیریم یاد بگیر. منم از خدا خواسته شما بدون اینکه کوچکترین استفاده ما برای شما داشته باشیم اینا بی مضایقه همه چیز رو به من یاد میدادین. که یه دفعه کنی مثلا کنی به نیمه شوخی نیمه جدی به شما گفت که آقای کریمی حالا به این مفیدی گیریم یاد میدی، فردا میگه که آقای کریمی کیه؟ من خودم استاد بودم، خودم بلد بودم اینا. شما یه حرف قشنگی زدین که هنوز بعد از 60 سال همینجور یادمه. گفتین اولا این یزدی ساده ای که من میبینم همچی حرفی نمیزنه. حالا به فرض بیاد بگه. من وقتی میبینم کاری که من بلدم یاد گرفتم من میرم بالاترش یاد میگیرم. این غیر مستقیم باعث پیشرفت خود من میشه. در سال 1326 یک کارگردانی از روسیه اومد به نام کنیپر توی روابط فرهنگی پیس خرس چخوف رو با هنرپیشه‌های ایرانی در دانشسرای عالی رو صحنه آورد. رول خرس رو حسین خیرخواه بازی میکرد، زنش توران مهرزاد، نوکرش هم محمد تقی کهنمویی. منم بردم به عنوان گریمور. کنیپر اومد پشت صحنه، اول چیزی که پرسید گفت گریمور کی بوده؟ گفتن ایشون. یه نگاهی به من کرد گفت شما روسیه تحصیل کردی؟ گفتم نه. گفت فیلم خرس رو دیدی؟ یه فیلم سیاه‌سفید از خرس گرفته بوده. گفتم نه. گفت از کجا میدونستی که خرس رو باید اینجوری گریم کرد؟ گفتم از روی متنی که خوندم فهمیدم که روسا سیبیل پرپشت جلوی لبشون رو گرفته مثل ماکسیم گورکی. گفت چرا دماغش رو سرخ کردی؟ گفتم برای که این الکلیست دائما عرق میخوره و مسته. آدم های الکلیست دماغشون چیز میشه، رگایش داره میشه، قرمز میشه و کبود میشه دماغشون. بعد برگشت به خیرخواه با مترجمش گفتش که توی گروه مخاط استانیسلافسکی خرس رو دقیقا اینجوری گیریم میکنه. اینی که کنیپر گفت تازه ما بین بچه های همکارمون و خود خیرخواه و دوروریایی که با ما کار میکردن مقامم کلی رفت بالا. اینا دیگه به من یه جور دیگه نگاه میکرد.
به طوری که وقتی تئاتر سعدی افتتاح شد و با من قرارداد بستن بابت گریم و بازیگری، مایی 2000 تومن با من قرارداد بستن. 2000 تومن اون موقع حقوق وزیر بود. بهترین لباس گاواردین انگلیسی با بهترین خیاط ایران تو بهترین رستوران ها غذا میخوردم. دائما با بی تاکسی من اونور میرفتم. 500 تومن خرجم میشه. 1500 تومنش میذاشتم بانک. در اون موقع در دهه 20 ناگهان بعد از دیکتاتوری زمان رضاشاه مردم خیلی سیاسی شده بودن. یه نوع آزادی پیدا شد که این آزادی رو میشه به هرج و مرج تشبیه کرد، برای اینکه ملت ایران مثل یک پرنده‌ای بودن که در قفس حبسشون کرده بودن. حالا ناگهان در این قفس که باز شد اینا بلد نبودن پرواز کنن که میخوردن به در و دیوار این پرنده ها. هر روز پا میشدیم یه حزب درست میشد، یه روزنامه در میومد، همه فوش میدادن به رجال. آزاد بود دیگه، چون آزاد بود خیال میکردن باید بد و بیرا بگن، مثلا به وزیر و وکیل و به شهردار و به همه باید بد و بیرا کن. نمیدونستن که آزادی یعنی که آزادی تفکر و آزادی عقیده و آزادی اظهار عقیده. بله، ولی فوش دادن و حمله کردن و اینا که آزادی عقیده نیست. چون روزنامه ها انتقاد میکردن و چیز میکردن، تو مجلس سخنرانی هایی میشد، اینا منعکس میشد تو جامعه. ولی خب تئاتر که نمیتونست یه دفعه سیاسی بشه. تا پیسش رو پیدا کنن، تا ترجمه کنن یا بنویسن، تمرین کنن، 1 سال طول میکشه. ولی مردم عجله داشتن که این سیاسی بشه. تئاتر برای اینکه سیاسی جواب مردم رو بدن و راضی کنن، پیش پرده خونی رو راه انداختن. پیش پرده راحت بود. اتفاقی که در روز میافتاد سیاسی، پرویز خطیبی همون روز شعرش رو میساخت، آهنگش هم از آهنگ‌های محلی یا آهنگ‌های اروپایی بین المللی میگرفت، میداد به بچه ها میخوندن. چند تا پیش پرده خون بودن. از همه بهتر مجید محسنی بود، بعد حمید قنبری بود،
بعد عزت الله انتظامی بود، مرتضی احمدی، جعفر بزرگی، اینا همه پیش پرده میخوندیم. پیش پردم پول خوبی به ما میداد. ما فقط یه رو میادیم جلوی صحنه پیش پرده میخوندیم، اما همون حقوق رو به ما میدادن که 3 پرده پیس بازی کنیم. خلاصه منم پیش پرده خون شدم در اون دوران. این مثلا یکی از پیش پرده هاییست که من خوندم، یه آدم تریاکیه که سخنرانی میکنه راجع به اعتیاد به تریاک و اینا، تقبیح میکنه تریاکی ها رو، ولی خودش تریاکی. این یه پیش پرده ساخته بودن که قرار بود زنها وکیل مجلس بشن. پرویز خطیبی یه شعر ساخته بود: اگر که زن وکیل مجلس شود. من در واقع وکیل مجلس هم اینجوری. این یه پیرزن مادرشوهره که برای عروسش مادرشوهرگیری میکنه. این یکی از این جاهلای محله که درباره پارلمان مجلس ساخته بود: خداوندا و ملت از مجلس ذلت. سرنوشتش گرفتار چند تا وجیه الملت از این چیزا میخوند. اون موقع سید ضیاءالدین عامل انگلیس بود، یه حزب درست کرده بود به نام حزب حلقه. پرویز خطیبی یه شعر ساخته بود، اینو من میخوندم، عضو حزب حلقم، که سید ضیاء دستم و گرفت برد توی حلقه، اون که چون میکروب سل دشمن خلقه، همون سید عرقه، همون آدمی که سازد همی بنده را فدایی، پی فرمون روایی، منم سید ضیایی. من اگر صاحب هیکلی عجیبم، 40 سال فقط به فکر جیبم، کمی عوام فریبم، منم آن کسی که با من بسی مرد و زن عنیس است، حقیر دعا نویس است، دعا نویس است. یکی از احزابی که اون موقع از همه بیشتر نفوذ داشت بین جوانان حزب توده بود و من و یک از هنرمندان جوان اون موقع مثل حنانه، مرتضی حنانه، احمد شاملو، نادرپور، شاهرودی، اکبر مشکی، محمد علی جعفری، این آدم ها هممون جلب شده بودیم به سازمان جوانان حزب توده. انقلابی بودیم. یه رفیقی هم داشتیم کیمران که پدرش هم جز سران حزب توده بود، یه ماشین لکنتویی داشت، می آورد شبا ما پولامون رو میذاشتیم رو هم بنزین می‌خریدیم می‌ریختیم تو، این ما رو می‌برد به تجریش دم باغ فردوس، یه قنات آبی در میومد و یه کیوسکی اونجا بود، ساندویچ و آبجو اینا میداد، ما پامون رو لخ می‌کردیم میذاشتیم تو این قنات، یه ساندویچی هم می‌خوردیم و توران که می‌اومدیم هر جا که یه جای بزرگی، باغ بزرگی بود مصادره می‌کردیم. اینجا رو کاخ جوانان می‌کنیم، اینجا اپرا می‌سازیم، شیرخوارگاه، اینجا تئاتر ملی می‌سازیم، اینجا کنسرواتوار می‌سازیم. خیلی دیگه آرزوها داشتیم که مثلا 1 ساله بی‌سوادی رو از ایران ریشه‌کن کنیم. جوان بودیم فکر کردیم میشه مثلا 1 ساله مثلا اینجا اپرا می‌سازیم، فکر نمی‌کردیم خب اپرا آخه اقلا 30 تا خواننده میخواد، کور میخواد، 30-40 تا موزیسین میخواد، اینا رو که نداریم. حالا فرض کنیم که با پول نفت بریم از فرانسه یه گروه بیاریم اپرا رو هم بسازیم، کی بیاد تماشا کنه؟ مردم گوششون آفتانی، اینا اصلا هیچ فکر نمی‌کرد. یه شب که نشسته بودیم اونجا، یادم کلامون گرم شده بود، یکی از این لوتی‌های دوره‌گرد آمده بود دم ماشین ها گدایی میکرد، یه کمونچند دستش بود، یه شعری رو میخوند و پولی از مردم میگه. یه کمونچه دهاتی هم داشت، معلوم بود که دیگه لوتی هم اینا قبولش نمیکردن، این بازنشسته شده بود.
که 7-8 ماه همون نرفته، موهای ژولیده، یه پا چارا، یه پا گیبه، لباس وصله، فقیر بدبخت. دم ماشینا تریاکی هم بود، اینا دندوناش تو دهنش جفتک چارکوی بود. اینجوری کمونچه میکشید یه شعری هم بخونه: عزیز دل من، عزیز دل من، دلم میخواد زنم میشینی عزیز دل من. با این سیم بمه یه آکوردی هم میگره، یه پولی میگره. یعنی که از دور میومدم این ماشینا گدایی میکن، یکی از این بچه ها که خیلی هم تندرو و انقلابی بود یه دفعه این نگاه کرد، گفت تماشا کنیم هنرمند کشور 6000 ساله رو نگاه کنیم به چه رو ما نگاه کنیم دلون بالی زود. یکی دیگه گفت بله این اگه در اتحاد جماهیر شوروی بود چایکوفسکی میشه. حالا به عجب به چشم اومده ناراحت طفلک بیچاره به چه رو افتاده. یکی دیگه گفت بله در آلمان اگه بود بتوون میشد. شارودی حالا شاعر گفت پیاز لاله هلندی را در کبیر قرص کن. نشکفته پشمورده. ما گریه ناراحت همون جان بیا اینجا ساندویچ بهش دادیم، آبی چای دادیم، اینا نازش کردیم، اینا این حرفای ما رو که شنید فهمید که جوانایی از زرکیه بوده. چیزیم ساده لایی اینم دمشت. بله آقا جون، ما رو به این ریخ نگاه نکن. ما یه روزی تو این گراند هتل با مرحوم درویش خان کنسرت بوده. ای بابا این همکار درویش خان بوده بیچاره، تو به این مملکت بکنم هنرمند ما ببین به چه روز افتاده، زار میزنیم، گریه میکنیم، سیگار طرفش میکنیم. فرنگی ایرونی همه جورشو بلدیم. با اون پرویز محمودم توی اون ارکسترش از این ویولون گنده ها میزدیم. ای بابا این ویولون سلیست بوده به این روز افتاده، به گدایی افتاده. اینا یه پسرم بود، یه خودتی شیگول بود، بور خورده بود تو ما، میومد توی این شب نشینی ها میرم میلرسید و اینا وضع مالیش هم بود. اون موقع یه آهنگی مود بود، مود روز بود، آماردومیو میرفتن آخرش چیک تو چیک میرسیدن با این تانکون آماردومیو نم یادتونه یه چه این تاکو فرنگی ایرونی همه جور بلدم. میخواست امتحانش کنه، گفت همونجور آماردومیو رو بلدی بزنی؟ آماردومیو کاری نبودی که آماردومیو آماردومیو دلم میخواد زنم بشه آماردومیو زن عزیز من بشه آماردومیو. اینی که گفت ما فهمیدیم کلنگه. یکی از بچه ها مسخرگیش کنی که همونجور تو که به خوبی فرنگی بلدی بزنی یه بایکی نوع بیتوون رو بزنی با اونی که فوت آمد نوع بیتوون دلم بزنم. یه خاطره که هیچ وقت از ذهن من خارج نمیشه، اون دورانیست که شنل قرمز رو میخواستیم بذاریم تو تئاتر سعدی، اومدن توقیفش کردن. بله. بعد ما همه هنرپیشه ها با صاحب تئاتر و کارگردان خیرخواه رفتیم تو مجلس متحسن شدیم. مردم ایران،
مردم هنردوست تهران، هنرپیشگان تئاتر سعدی همانطور که تاکنون نشان داده‌اند تمام کوشش خود را برای بالا بردن سطح هنر مترقی در ایران به کار برده و میبرند. ولی شهربانی قانون شکن امروز صبح با زیر پا گذاشتن تمام موازین قانونی محل کار ما را اشغال کرده و مانع از ورود مدعوین و تماشاچیان به سالن گردیده است. ما صراحتاً اعلام می‌داریم که گناه ما تنها این است که کوشش کرده این وظیفه خطیر هنرمند مترقی را انجام داده و از عرضه داشتن آثار مبتذل سر باز زنیم. یک بار دیگر در مجلس شورای ملی فریاد حق طلبانه خود را به گوش شما می‌رسانیم و از شما می‌خواهیم که از این کانون هنری حمایت کنید. شما که از سرنیزه پلیس و عربده دستیاران او نهراسیده اید. از مجلس شورای ملی و مقامات مسئول طلب کنید تا شهربانی را به پیروی از قانون وادار کند. اینک درخواستای ما: 1. مقامات دولتی باید کتباً تعهد کنند که دیگر مزاحم تئاتر سعدی نخواهند شد و رسما پروانه ای را که خودشان میگویند صادر بنمایند. 2. عاملین یورش وحشیانه به تئاتر سعدی و اشغال مسلحانه محل کار ما باید شدیداً تحت تعقیب قانونی قرار بگیرد. 3. خساراتی که به علت مداخلات غیرقانونی پلیس و نیروی انتظامی و ایادی آنها متوجه تئاتر شده است جبران گردد. اصلا ورود ما به مجلس خیلی عجیب غریب بود دیگه. حلقه کتابخونه نمایندگان هم همچین زیاد نفعی در این نداشتن که ما تو مجلس باشیم و تحسن بکنیم. به همین دلیل به ما کم سر می‌زدن. بعضی از نماینده ها آشتیانی گاهی می‌آمد. آشتیانی جز اپوزیسیون بود. مثلا اون آقای امامی چی بود؟ جمال امامی خیلی مخالف بود از اون دست راستی‌ها که مخالف مصدق بود و همینا بهانه کرده بود میگفت که بله حالا دیگه هنرپیشه‌ها رو نمیدونم مطربا رو میارن تو مجلس. آشتیانی دفاع کرد. 4 روزم اعتصاب غذا کردیم. آره یادمه که خیلی دوران عجیب. مخالفین ما میمدن شلوغ میکردن چون زنم اونجا بود دیگه. آره دیگه. توران مهرزاد بود، ایرن بود. توران مهرزاد خب با خاشه شوهرش بود. بله. ایرن زن آسمی بود ولی آسمی نبود مثل این. آسمی نتونسته بود بیاد تو مجلس. جلوشو گرفته بودن. خیر خواه گفتش که برای این که این لاتپاتا نیان اینجا حمله کنن به ما تو نقش چیز بازی کن، شوهر ایرنو بازی کن. ما مجبور بودیم هر روز تو صحن مجلس تو این باغ من و ایرن را بریم با هم درد دلک کنیم ادای زن و شوهر در بالاخره موفقیت پیدا شد دیگه. در نتیجه همون تحسن و اعتصاب و فلان حرفا آخرش آقای رزمارا یک اجازه داد برای باز شدن خبر.
تقدیم با عشق. این قلم مال کی بود؟ بازم استاد در 1320 دهه 20 یه عده از روشنفکران تراز اول مملکت تو کافه فردوس ساعت 10 تا 12 جمع می شدن. یه میز گردی بود اون ته کافه، 7-8 نفر دور این میز می شستن. مجتبی مینوی، صادق هدایت، پرویز ناطل خانلری، احسان تبری، خیرخواه و نوشین، اینا جمع می شدن، شیرقبه‌شون رو می خوردن و با هم مفاوضه میکردن، اطلاعاتشون رو با هم رد و بدل میکردن، همه زبون میدونستن، مجلات خارجی رو آبونه بودن. اون موقع رادیو و اینا که نبود که اطلاعات کسب بکنه از دنیا. ما هم که هیچ اطلاعی نداشتیم، شاگرد نوشین هم بودیم، شیرقبه‌مون رو هم داشتیم، میرفتیم پشت اینا، صندلیمون رو میذاشتیم، گوش میدادیم ببینیم اینا چی میگن، یه خورده ما هم اطلاعاتمون بالا بره. ولی از 10 کلمه که میگفتن 2 کلمه‌ش هم نمیفهمیدیم، برای اینکه هی زبون فرانسه و انگلیسی و آلمانی حرف می‌زدن. من اونجا دوزاری مفتاد فهمیدم که بی سوادم. دیدم عکس و تفسیراتم تو روزنامه ها هست، همه قبولم دارن، پولم دارن بهم میدن، هنرمند خاورمیانه‌ام به من لقب دادن، ولی سواد ندارم. خودم فهمیدم و این یه عقده‌ای شد واسه من. گفتم هر جوری شده من باید برم اروپا درس بخونم.